برنامه دیگه ما خوش آمدید. وقتی که انسان از سرزمین خود، از کاشانه خود بیرون میشه، بدون شک که بعضی چیزها را از دست میده. از جمله فامیل ها هست، دوستا هست، او سرزمین مادری هست و همچنان زبان خود را، چرا که در کشور جدید که انسان وقتی میاد در کمیونیتی باید هم زبان و کشور صحبت بکنه. در غیر صورت او کشور و محله یا او کمیونیتی خاطر رو نمیپذیره. حالا بیشتر روی موضوع که انسان وقتی از کشور خود خارج میشه چی چیزها را از دست میده و دچار چی غم ها و سوگ هایی میشه، بیشتر با آقای دکتر صحبت میکنیم و آقای دکتر بیشتر میشنویم. آقای دکتر بفرمایید. خواهش می‌کنم. بله، همونطور که شما هم گفتید، دوری از کشور موطن آدم باعث چند غم میشه برای انسانی که به کشور جدیدی مهاجرت میکنه. غم دوری از خانواده، پدر، مادر. من خودم یادم میاد که 20 سالی که دور از وطنم بودم، در اون 20 سال پدرم رو از دست دادم. این نکته ایست دیگه، آدم دوری از خانواده، دوری از دوستان، مسئله فرهنگ متفاوتی که باش روبرو میشیم، دوری از خود وطن. وطن یک جایی است، موطن، مام وطن، مادر هر انسانی است مام وطن. و دوری از وطن هم خودش درد بزرگی، یک غمه. چرا؟ چون استوانه ها و المان های محیطی در اون کشوری که شما به دنیا آمدی نقش یک مشاور و روانشناس رو براتون بازی میکنن، نقش یک حامی روانی و هیجانی و عاطفی رو براتون بازی میکنن. بنابراین وطن یه بار معنایی عاطفی گسترده و قدرتمندی داره برای انسان. و انسان مهاجر تمام این پشتوانه ها و حمایت های عاطفی روانی رو از دست میده. بعد ورود به یه جامعه‌ای با لنگویج و زبان متفاوت، اون زبانی که ما برش دردهامون رو بیان میکنیم در کشور خودمون، اون زبان دیگه کارایی خودش رو در وطن جدید نداره، در محیط جدید نداره. و مهمتر از همه اینا شاید به نظر من، مخصوصا در مهاجرت به کانادا، باعث از دست دادن مقام اجتماعی انسان میشه. شما فکر کنید یک کسی که در کشور خودش جایگاهی داشت، پست و مقامی داشت، حالا وارد یه جایی میشه که نمیشناسنش که بخوان بهش همون امکانات و امتیاز رو بدن و خطرات امنیتی هم براش داره. یعنی امنیتش هم دچار نقصان و مشکل میشه. ولی اگر بخوایم امروز فقط به اون قسمت اولش که دوری از خانواده و دوستان بپردازیم، ببینید بر اساس تحقیقاتی که انجام شده، انسان خوشبخت انسانی است که شبکه حمایتی دوستان قدرتمندی داره. وقتی شما به یک محیط جدیدی مهاجرت میکنید، خیلی طول میکشه تا بتونید دوستان و شبکه‌ای رو ایجاد کنید. شاید 20 سال، من بعضا با مهاجرین صحبت میکنم 20 سال 30 سال خارج از کشور خودشون هستن و مهاجرت کردن، ولی هنوز نتونستن دوستان مورد نظرشون رو پیدا کنن، هنوز نتونستن یک شبکه قدرتمند دوستان رو شکل بدن در جامعه جدید. انسان مهاجر بدون دوستان، بدون خانواده، مثل یک درخت بیریشه میمونه که بر روی خاکه و این بیریشگی سالهای سال انسان رو آزار میده. برای اینکه شما هر وقت دچار مشکل میشید، زنگ میزنید به دوستتون، به پدرتون، به مادرتون، به خانوادهتون، به کسانی که به اونها میتونید که اعتماد کنید و میتونید رمز و راز و زندگیتون رو با اونها در میان بگذارید، میتونید راز و نیاز کنید باهاشون، درد دل کنید و سیکرتتون رو با اونها در میان بذارید. خب وقتی مهاجرت میکنید این شبکه و چیکار میکنید؟ اینه که در غم خود فرو میرید و مانند یک موجود بیریشه از این ور باید به اون ور در حرکت باشید و امیدوار به این باشید که یک نفر به شما لبخندی بزنه. من یه چیزی رو از نامه های کسانی که خودکشی کرده بودن استخراج کردن با شما به اشتراک گذاشتم. قشنگه. میگن که در نامه ها نوشته بود که اینهایی که خودکشی کردن و مردن نوشته بودن اگر یک نفر در این مسیر به ما لبخند میزد ما خودمون رو پرت نمی‌کردیم. هیچ کی نبود. انسان، بله، هر انسان نیازمنده اینه که بدون یه نفر هست که بهش لبخند بزنه. و در کشور خودت، در وطن خودت، پدر و مادر اولین کسایی هم که به لبخند میزنن. حتی در زمانی که درد داری، در زمانی که اشتباه کردی و خطا کردی، بازم اونها به لبخند میزنن. اونا میپذیرن. اونها میپذیرن. اونها حامیانی هستن
در واقع زوال ناپذیر. خب آیا ما این حامیان زوال ناپذیر رو میتونیم دیگه پیدا بکنیم؟ من فکر کنم در کشور خودمون هم بمانیم نمیتونیم مانند پدر و مادر و خانواده اصلیمون و درجه اولمون پیدا بکنیم. اما قطعا کسی که مهاجرت میکنه اولین چیزهایی که از دست میده همین حمایت زوال ناپذیر خانواده است و دوستان. چرا نمیتونید شما شبکه دوستان اینجا پرورش بدید و شکل بدید؟ به خاطر فرهنگ متفاوت و اون چیزی که شما میخواید به یک نفر دیگه ارائه بدید اصلا فهم معناش برای او دچار مشکل، اصلا درکش نمیکنه. شما و منو درک نمیکنه به عنوان انسان مهاجر، چون ریشه های مشترک نداره. اما خب آیا راه حلی وجود داره؟ راه حل هم طولانی است هم وجود داره. راه حل این است که ما بتونیم با شبکه حمایتی گروه‌های قومی هموطنان خودمون در کشوری که بهش مهاجرت کردیم ارتباطمون رو حفظ کنیم. و این یک طرف سکه هست. طرف دیگر سکه اینه که توانایی برقراری رابطه داشته باشیم. انسانی که در انگلیسی میگن ایزی گوین، راحت میتونه ارتباط بگیره، اجتماعی هست، این انسانی است که شاید بتونه شبکه حداقل محدودی از دوستان رو ایجاد کنه که ازش حمایت کنه. بسیار تشکر آقای دکتر، از صحبت شما استفاده کردیم. واقعا داشتن خانواده، دوستان یک نیروی قدرتمندی هست که در مقابل خیلی از طوفان‌ها انسان مقاوم میشه و پشت سر انسان هست و در واقع تکیه‌گاه انسان هست. وقتی که انسان بله در کشور جدید میاد، اینمی حمایت اجتماعی را، اینمی نیرو را در واقع از دست میده و پوش در واقع خالی میشه و خداوند هیچ کس را مجبور نکنه که از وطنش خارج شود و این مجبوریت پیش نیاید که انسان وطن خود ترک بکنه. واقعا ترک وطن سخت است. طبق شما گفتید فامیلا دوستان را از دست میدیم و حمایت‌های اجتماعی که